رایا وایکانو 0 رئال مادرید 1، دشت یک برد ارزشمند از جنوب شهر. هشدار مسی به پاریس، رونالدو بیاید من میروم. رئال و فرصت جذب همزمان امباپه و هالند. ژاوی هیچ احتمالی را رد نمی کنیم. در نقطه جوش عصبانی ترین رونالدوی تاریخ. رپورت ها برای این خرید با ابو آتش می زند. آمپولی 2 یوونتوس 3، سربیناتور توقف نپذیر هست. یوونتوس در دیدار دشوار در خانه آمپولی به برتری 3-2 دست یافت. یوونتوس در شبی که فرصت های زیادی روی دروازه آمپولی خلق نکرد، با تکیه بر درخشش دوشان ولاهوویچ و برس این بازیکن 3-2 آمپولی را مغلوب کرد و به 3 امتیاز مهم این دیدار دست یافت. و ما در بوندسلیگا آلمان، بایرن مونیخ با سختی توانست با نتیجه 1-0 از صد فرانکفورت بگذرد. و ما در لشامپیون های فرانسه، پاریس سن ژرمن که بازی قبلی خود را باخته بود، با درخشش مسی و امباپه به برتری 3-1 مقابل سنت آتن رسید. شاگردان ماریسیو پوچیتینو که در دیدار قبل برابر نان شکست خورده بودند، در دیدار امشب هم ابتدا از حریف عقب افتادند، اما در ادامه با لطف درخشش امباپه و مسی توانستند 3 بار دروازه حریف را باز کنند و با یک پیروزی پرگل برسند. اورتون 0 منچستر سیتی 1، جشن همشهری نیمه تمام ماند. از هفته 27 لیگ برتر انگلیس، اورتون و منچستر سیتی رو در روی هم قرار گرفتند. اورتون می توانست با متوقف کردن سیتیزن ها هدیه بزرگ به لیورپول رقیب منچستر سیتی در کورس قهرمانی بدهد، اما مقاومت دفاعی این تیم در دقایق پایانی فرو شکست تا فیل فودن 3 امتیاز ارزشمند را به تیم پپ گواردیولا تقدیم کند. اورتون در گودیسون پارک میزبان منچستر سیتی صدرنشین بود. منچستر سیتی با کسب پیروزی در این دیدار اختلافش با لیورپول دوم جدول را با یک بازی بیشتر به عدد 6 رساند. منچستر یونایتد 0 واتفورد 0، فرصت سوزی هایی که تمامی ندارد. منچستر یونایتد امروز در چارچوب هفته 27 رقابت های لیگ برتر انگلیس در اولترافورد میزبان واتفورد پایین جدولی بود که نهایتا این بازی با نتیجه بدون گل به پایان رسید. در سایر بازی ها تاتنهام در یک بازی آسان موفق شد با 4 گل لیدز یونایتد را شکست بدهند. رایا وایکانو 0 رئال مادرید 1، دشت یک برد ارزشمند از جنوب شهر. رئال مادرید در شب که هواداران را برای رسیدن به گل تا دقایق پایانی منتظر گذاشت، در نهایت روی حرکت عالی وینیسیوس و گل بنزما به یک پیروزی ارزشمند دست پیدا کرد. تیبو کورتوا در این بازی نشان داد همچنان آماده ترین و بهترین دروازه‌بان لالیگاست و بارها جلوی گلزنی تیم شجاعی رای وایکانو را گرفت. در این بازی رای وایکانو میزبان رئال مادرید بود و تکل رئال مادرید توسط بنزما در دقیقه 83 به ثمر رسید. رقیب بسیار دشواری داریم. ژاوی سرمربی جوان بارسلونا تأکید کرد که تیمش مقابل بیلباو در سن مامس کار دشواری خواهد داشت. بارسلونا در هفته های اخیر عملکرد فوق العاده در لالیگا و لیگ اروپا داشته و با نتایج پرگل موفق به پیروزی برابر حریفان خود شده است. این تیم امشب در دیدار دشوار در استادیوم نو کمپ پذیرای بیلباو خواهد بود و ژاوی در نشست خبری پیش از این دیدار مدعی شد بدون جذب بازیکنان جدید تا این روند پیشرفت ممکن نبود. ژاوی گفت بیلباو یک رقیب بسیار فیزیکی بوده که می تواند بازی را ببندد یا با نفرات بالا فشار بیاورد. ما می خواهیم عملکرد خودمان را تثبیت کنیم. ما نسبت به تیمی که جنوری به سن مامس رفت شرایط متفاوت داریم. بازی پیچیده خواهد بود و رقیب بسیار دشواری پیش روی خود داریم. شب تلخ فوق ستاره. کریستیانو رونالدو ستاره پرتغالی منچستر یونایتد فرصت های مسلمی را برای باز کردن دروازه واتفورد از دست داد. حدود 2 ماه از آغاز سال 2022 میلادی سپری شده و کریستیانو رونالدو فقط 1 بار و در دیدار برابر برایتون در لباس منچستر یونایتد موفق به گلزنی شده است. کارنامه کتا روزگار تصوری آن برای این بازیکن غیر ممکن بود، اما کریستیانو رونالدو امروز در مسابقه برابر واتفورد فرصت های بسیار خوبی را برای گلزنی از دست داد و ناکام بزرگ اولترافورد لقب گرفت. در همان دقایق ابتدایی مسابقه بود که
که کریستیانو رونالدو فرصت خوبی برای باز کردن دروازه واتفورد داشت، اما این ستاره 37 ساله بد شانس بود و ضربه او به تیرک دروازه برخورد کرد. لحظات بعد برونو فرناندس آستانه باز کردن دروازه حریف پیش رفت، اما ضربه او در مقابل دروازه و به شکل عجیبی به کریستیانو رونالدو برخورد کرد و تبدیل به گل نشد تا این بازیکن مانع از گلزنی تیم شود. بار دیگر در نیمه دوم رونالدو فرصت مستلم گلزنی و دروازه خالی را باز هم خراب کرد. در ادامه این ستاره 37 ساله یکی دو بخت گلزنی دیگر مانند موقعیت قبلی را از دست داد و در نهایت این دیدار با تساوی بدون گل به اتمام رسید. تا دو امتیاز بسیار مهم در دیدار با واتفورد رده 19 در جدول لیگ برتر از دست برود. این حجم فرصت سوزی خود رونالدو را نیز به شدت عصبانی و کلافه کرده و باعث بروز واکنش های تند از او شد. به نظر می رسد خوان لپورتا رئیس باشگاه بارسلونا قصد دارد هر طور که شده در تابستان ایرلینگ هالند را به این تیم بیاورد. عملکرد فوق‌العاده ایرلینگ هالند در سالهای اخیر در ترکیب دورتمان باعث شده نام این ستاره نروژی تقریبا در لیست خرید تمامی تیمهای بزرگ اروپایی قرار بگیرد. بارسلونا نیز خوان توافق با ایرلینگ هالند شده و خوان لپورتا رئیس این باشگاه در ماهای اخیر فعالیت خود را برای توافق با مینو رایلا مدیر برنامه این بازیکن جوان را آغاز کرده است. با این حال قطعا بارسا کاری آسانه برای جذب ایرلینگ هالند نخواهد داشت. به خدمت گرفتن این بازیکن هزینه نقل و انتقالاتی بالایی را طلب می کند، در حالی که بلوگرانا در وضعیت اقتصادی خیلی خوبی به سر نمی برد. از طرف دیگر وجود رقبای نظیر منچستر سیتی و رئال مادرید در راه جذب ستاره نروژی یکی دیگر از مصائب بارسا در راه نهایی کردن این انتقال بزرگ هست. با وجود تمامی این مصائب در راه جذب ستاره نروژی گفته می شود که رئیس باشگاه بارسلونا قصد دارد هر طور که شده در تابستان او را به نوکم بیاورد. در همین راستا مارکا گزارش منتشر کرده و مدعی شده که با وجود تمامی مشکلات لاپورتا همچنان بر جذب هالند اصرار دارد. رئیس باشگاه کاتالانی حاضر است هر کاری انجام دهد تا از رفتن هالند برای آل مادرید یا تیم دیگری جلوگیری کند و برای رسیدن به این هدف دست به آب و آتش خواهد زد. ال ناسیونال مدعی است که لیونل مسی ستاره پاریس سن ژرمن با پیوستن رونالدو به این تیم مخالف است و هشدار داد که در صورت آمدن ستاره پرتغالی به پارک دو پرنس و این تیم را ترک خواهد کرد. آخرین رسانه‌های فرانسوی مدعی شده بودند که در صورت رفتن ماوریتسیو پوچتینو به منچستر یونایتد ساران پاریس سن ژرمن زندن زیدان سرمربی سابق رئال مادرید را به عنوان جانشین وی استخدام خواهند کرد و سرمربی فرانسوی هدایت پاریس را بر عهده خواهد گرفت. طبق گزارش منابع فرانسوی زیدان در صورت جدای امباپه کریستیانو رونالدو ستاره پرتغالی منچستر یونایتد را که از شرایط خودش در اولترافورد رضایت ندارد را به پارک دو پرنس خواهد آورد تا رویای رئیس پاریس سن ژرمن را برآورده کند و مسی و کریستیانو رونالدو در یک تیم بازی کنند. حالا نشر ال ناسیونال مدعی شده که لیونل مسی با پیوستن رونالدو به این تیم مخالف است و هشدار داده که در صورت آمدن ستاره پرتغالی به پارک دو پرنس و این تیم را ترک خواهد کرد. گفته می شود که ستاره آرژانتینی نمیخواهد تا زیر نام و شهرت رونالدو قرار بگیرد و با وی که سالها رقابت داشته در یک تیم بازی کند. رسانه ها مدعی اند که مسی از جذب هالند حمایت می کند و خواهان جذب ستاره دورتموند به جای رونالدو است. رئال مادرید در حال بررسی شرایط مالی است و مدیران این باشگاه تمام تلاششان را دارند تا هر دو بازیکن را به صورت همزمان به خدمت بگیرند. رئال مادرید چند سال است که امباپه را زیر نظر دارد و مدیران این باشگاه میخواهند ستاره فرانسوی را هر طوری که شده به خدمت بگیرند. این باشگاه در تابستان آینده چانس طلایی برای به خدمت گرفتن کیلیان امباپه دارد و می تواند ستاره تیم ملی فرانسه را به صورت آزاد جذب کند. از سوی هم پرز دوست دارد ایرلینگ هالند را نیز به خدمت بگیرد، زیرا تیمش در خط حمله ضعف‌های بزرگی دارد و اگر بنزما نباشد کهکشانی‌ها بر راحتی به گل دست پیدا نمی‌کنند. رئیس رئال مادرید قصد داشت تا ستاره نروژی را در تابستان 2023 به خدمت بگیرد، اما علاقه تیم‌های بزرگ چون بارسلونا، پاریس سن ژرمن، بایر مونیخ و منچستر سیتی زنگ هشدار را به صدا درآورده است و وی نگران است که همانند سال 2004 که فرصت جذب رونالدینیو را از دست داد، هالند را نیز از دست بدهد. از همین رو مدیران رئال روی طراحی کار دارند تا بتوانند هر دو بازیکن را به خدمت بگیرند و خط حمله تیمشان را تقویت کنند. اما چنین طرح با توجه به شرایط اقتصادی رئال مادرید قابل تطبیق هست؟ آیا پرز می تواند دو ابر ستاره را به صورت همزمان به خدمت بگیرد؟ نشریه مارکا به این پرسش پاسخ داده و میگوید که در صورت انجام برخی معاملات ممکن است رئال مادرید هر دو بازیکن را در تابستان آینده به خدمت بگیرد. طبق گزارش این منبع، رئال مادرید با خروج بازیکنان مانند ایزیکو، بیل و مارسلو سقف دستمزد خود را کاهش خواهد داد.
و با فروش ادن هازارد میتواند جای بیشتر در تراز مالی باز کند و شرط جذب هر دو بازیکن را مهیا سازد. از سوی هم کاکاشانی ها در چند سال اخیر خرید بزرگی نداشتند و پرس پول زیادی در حسابش دارد تا بتواند چند بازیکن گران قیمت را به خدمت بگیرد.